زلیخا جان، تو خو از جنگجالاهای ما خبر داری؟ اگر کالاشویی و ظرفشویی کار داشتی مرا خبر کن. نفیسه جان، از پدر تو خود چند جریب زمین مانده. تو هم جنجالهای خود داری، چرا میراث خود نمیگیری تا چند وقت از غم پول و جنجالها بیغم شوی؟ زلیخا جان، کی جرأت داره که امرای برادر خدا ناترسی ما گپ بزنه تا ما گپ از میراث بزنم برایم یک جنجالی که الان جور می شود؟ تو باید حق خود بگیری، حقی که خدا و قرآن گفته. فقط که تو دختری پدرت نیستی، با برادرت بگو که بر رضایت خود حق تبته، اگر نه از راه قانونی حق خود را بگیری. خیر ببینی که مرا فامانده خواهری گلم، ببینم که چی کرده میتونم. سایکو بیادر، تو خو از مشکلات ما خبر داری. همی حق میراثی پدر که از ما مونده تو برای ما تقسیم بکنی، ما او را خرچی بچه های خود بکنم. اوف، زمینی چی؟ برادر جان، آخر خو ما خو حق دارم، حق برستم. حق چی؟ یعنی چی؟ تو با خدایا. شریف بیا بیبی خواهر چی میگه؟ بله لالا جان، چی میگه؟ چی گفت شده باز؟ هیچ برادری عزیز، فقط حق خودم میخوایم و بس، هیچ چیز نمیگم. چی میگه؟ زمین ها را تقسیم کنید و حق مرا بتین. دلی داره که تمام مردم قریه سرم خنده کنن. خیر لالا، این میراثایی که از پدر مانده کمشه و خواهر خود میتیم، باز از لحاظ اسلامی هم حق داره. نفهم تو چی گفتیسی؟ نفهم که تو طرف ما هستی یا طرف خواهرت. درست است برادر، وقتی که شما حقی مرا نبیدین رای قانونی وجود دارد. من میرم دعوا میکنم، عریضت میکنم. برا هر جای که عریضه میکنی دستت خلاص. برا نیما جان، این خواهرت از شما شکایت داره که میگه حق میراث مرا نمیدین. ما و مولوی صاحب اومدیم که مشکل شما رو حل کنیم. جناب قریه‌دار صاحب، 10 سال از مرگ پدر ما تیر شده. ما دو زمینا عرق ریختیم، چی رقم میرم مفت به خواهرم بدم؟ بیبی بچه، گوش که در اسلام از نگاه شرعی به خواهر و برادر حق داده شده و باز شکر ما و شما مسلمان هستیم، باید از دستورات دینی پیروی کنیم و خواهرتان حق بدین. یک گپ به یاد داشته باشین، اگر حق خواهر خود به خوبی نتین، باور کنین که به زور قانون از شما میگیره. همین قسمی که شریعت گفت اگه میراث که پدر مانده تقسیم کنیم و به خواهر و برادر حقشون بدیم، باور به خدا کنید هم خدا خوش، هم ما خوش، هم رسول خدا خوش. برین حق خواهر خدا بدین.